برای قیام یمانی سال دقیق و مشخصی را نمیتوان تعیین کرد، چرا که به دلیل پیوستگی این حادثه با ظهور امام زمان، تعیین زمان برای آن به تعیین وقت برای ظهور امام مهدی علیه السلام خواهد انجامید. اما زمان این رخداد از برخی جهت به صورت مجمل بیان شده است. در روایت از امام باقر علیه السلام نقل شده سفیانی و قائم هر دو در یک سال نمایان میشوند. همچنین همزمان با سفیانی به عنوان نماینده جبهه باطل، یمانی نیز به عنوان هدایت یافته ترین پرچم عصر ظهور قیام خویش را علنی خواهد کرد. در نشانه‌های ظهور ویژگی‌های پیچیده‌ای درباره شخصیت یمانی بیان شده و روایات درباره نام او گوناگون است. در یک جا نام او مردد بین حسن یا حسین آمده و در دیگری سعید نامیده شده و او را نصر نیز خوانده‌اند. درباره دلیل نامیدن وی به نصر از پیامبر اسلام روایت شده او را نصر نامیدند زیرا خداوند را یاری می‌رساند. روایات اهل بیت از پرچم یمانی به عنوان پرچم جهاد مسلحانه با دشمنان امام زمان نام برده شده است. پیامبر اسلام در حالی که یمنی ها را می ستود چنین فرمودند: ایشان قومی رقیق القلب و با ایمان راسخند که یاری کننده از آنان است. با همراهی 70,000 نفر قیام می کند و جانشین من و جانشین وصیم را یاری می دهد. طبق روایت از امام معصوم در میان پرچم‌ها پرچمی هدایت یافته تر از پرچم یمانی نیست. او پرچم هدایت است زیرا به سوی قائم دعوت می‌کند. در احادیث سیر حرکت و قیام یمانی محدوده و منطقه فعالیت‌های یمانی به صورت دقیق منعکس نشده است. گاهی سخن از یمن به میان آمده و گاهی سخن از فعالیت نظامی لشکر یمانی در سوریه و دمشق بیان شده. البته به نظر می‌رسد که یمانی علاوه بر حضور فعال در جبهه دمشق و سوریه برای مبارزه با جریان سفیانی و دشمن اهل بیت در ادامه رهبری جبهه یمن را نیز بر عهده خواهد گرفت. سلام، در این ویدیو به معرفی یمانی و دسته‌بندی روایات مربوط به قیام او و بیان اهمیت حرکت این شخصیت عصر ظهور می‌پردازیم. قبل از تماشا کانال یوتیوب ما را سابسکرایب و برای حمایت از ما کافی است ویدیو را لایک کنید و در ادامه با فارسی کینگ همراه شوید. در روایات از امامان معصوم به وقوع نهضت اسلامی در آخرالزمان در یمن قبل از ظهور امام زمان اشاره شده که هدف آن یاری آن حضرت و زمین سازی ظهور ایشان است. بنابر روایات وقوع این قیام حتمی است و از جمله 5 نشانه قطعی ظهور حضرت مهدی برشمردند. همچنین پرچم یمانی هدایت بخشترین پرچم‌ها یاد شده تا آنجا که بر ضرورت پیوستن و دفاع از آن بیش از پرچم خراسانی تاکید شده است. آغاز قیام یمانی مقارن شورش سفیانی، اصلی ترین دشمن امام زمان، در ماه رجب قبل از ظهور و محل آن صنعا توصیف شده است. در ادامه به روایات مربوط به قیام یمانی و ویژگی‌های ذکر شده برای آن را بررسی می‌کنیم. امام صادق در بیانی راجع به حتمی بودن قیام یمانی برای ظهور امام زمان فرمودند: قبل از قیام قائم وقوع 5 علامت حتمی است: یمانی، سفیانی، سیحه آسمانی، کشته شدن نفس زکیه و فرو رفتن در بیدا. در روایت دیگر نیز از امام صادق علیه السلام نقل شده که آن حضرت ضمن اشاره به جایگاه قیام یمانی از او به عنوان شکننده چشم سفیانی یاد می‌کنند. سفیانی کجا خواهد بود و حالان که هنوز شکننده چشم او از صنعای یمن خروج نکرده است؟ امام رضا علیه السلام در روایتی دیگر حرکت یمانی را همزمان با شورش سفیانی و خراسانی در 1 سال و 1 ماه و 1 روز بیان می کنند. خروج سفیانی، یمانی و خراسانی در 1 سال و 1 ماه و ترتیب آنها همچون رشته مهره ها پشت سر هم خواهد بود. سختی از هر سو پدید آید. وای بر کسی که با آنها مخالفت و دشمنی کند. بر هیچ مسلمانی سرپیچی از او جایز نیست و اگر کسی چنین کند اهل آتش است، زیرا او مردم را به حق دعوت می کند. در نشانه‌های ظهور ویژگی‌های پیچیده‌ای درباره شخصیت یمانی بیان شده و روایات در خصوص نام او گوناگون است. در یک جا نام او مردد بین حسن یا حسین آمده و در دیگری سعید نامیده شده و او را نصر نیز خواندند. همچنین در روایتی از رسول خدا آمده است: ای اهل یمن، میگویند که منصور از شماست. سوگند به کسی که جانم در دست اوست. پدرش قریشی است و اگر بخواهم که نسب او را تا دورترین جدش نام ببرم چنین کنم. از این روایت برمی که منصور صرفاً کنیه یمانی است، نه نام او.
دلایل قطعی در دست است که ثابت می‌کند یمانی از اهل بیت و خصوصاً از نسل امام حسین علیه السلام است. در جنبندی روایات یمانی باید بگوییم که دو دسته روایات در زمینه حرکت وی وجود دارد، به گونه‌ای که زمان مشترک آن قبل از خروج سفیانی است. دسته نخست این روایات قیام وی را قبل از سفیانی می‌داند و دسته دوم به قیام وی همراه با امام زمان تصریح دارد. همچنین امام علی علیه السلام نیز در خصوص همکاری نظامی یمانی و خراسانی چنین فرمودند: در این هنگام سپاه یمانی و خراسانی نمایان میشوند. آنها سوار بر اسب، تیرهای محکم به دست، در حالی که ژولیده موی، غبارآلود و قوی دلند، مانند دو اسب مسابقه بر یکدیگر پیشی میگیرند. چون به پاهای خود نگاه کنند میگویند: بعد از امروز خیری در نشستن ما نیست. بار خدایا ما به درگاه تو توبه میکنیم. و اینها همان ابدالها هستند که خداوند در کتاب عزیزش آنها را چنین توصیف کرده است: خداوند توبه‌کاران و پاکیزگان را دوست می‌دارد. در خصوص موقعیت جغرافیایی قیام یمانی به شهرهایی همچون صنعا، عدن و کنده اشاره شده است. در روایات مربوط به حرکت‌های سیاسی و نظامی عصر ظهور، نشانه‌ها و پرچم‌های هر حرکت بیان شده تا مؤمنان بتوانند در برخورد با این قیام‌ها و رهبران آنها دچار اشتباه نشوند و در آن وقت و شرایط بسیار حساس درست تشخیص بدهند. در خصوص پرچم یمانی از امام صادق علیه السلام روایت شده که فرمودند: یمانی از یمن با پرچم‌های سفید خروج می‌کند. امام علی علیه السلام نیز فرمودند: سفیانی لشکری را به مدینه می‌فرستد. در آن هنگام مهدی و صاحب پرچم سفید از مدینه به مکه می‌روند. بنابر روایت منظور از صاحب پرچم سفید همان یمانی است. قیام یمانی به چند مرحله قابل تقسیم است. این مراحل عبارتند از اعلام همبستگی و همپیمانی نظامی با قیام خراسانی که در ادامه این موضوع را بررسی خواهیم کرد. در روایت از امام صادق نقل شده است که فرمودند: هنگامی که یمانی قیام کرد به سوی او برخیز و بر هیچ مسلمانی جایز نیست که با او به مقابله برخیزد، زیرا هر کس چنان کند از اهل دوزخ باشد، زیرا او به حق و راهی مستقیم فرا می‌خواند. در روایات به قیام یمانی به هم پیمان شدن وی با خراسانی و یاری به او در برابر دشمنانش اشاراتی شده است، ماننده: و خداوند برای قائم ما خراسان را می‌گشاید و اهل یمن از او اطاعت می‌کنند. همچنین در بیان حضرت علی درباره خصوصیات مشترک یمانی و خراسانی در جنگ دمشق و آزادسازی آن از سیطره سفیانی چنین آمده است: و سفیانی به روش ستمکاران نخستین عمل می کند و خداوند از آسمان بر عملش خشم گرفته، آنگاه جوانی را از مشرق که به اهل بیت پیامبر فرا می‌خواند علیه سفیانی برمی‌انگیزاند. خداوند به ایشان عزت عطا و پیروزی را برایشان نازل می‌فرماید. پس احدی با ایشان به نبرد نمی‌پردازد مگر اینکه او را شکست می‌دهند و سپاه یمانی به حرکت در می‌آید و در پی نابود کردن سفیانی است تا آنکه در دمشق فرود می‌آیند و آن را سریعتر از دریا فتح می‌کند. و این حدیث در مقام توصیف رویارویی نظامی در مرزهای سوریه بین خراسانی و سفیانی است که پس از سپاه یمانی تحت فرماندهی او برای یاری رساندن به خراسانی وارد میدان نبرد می‌شوند. یمانی چند ماه پس از قیام و نهضت خود در یمن سرانجام به سرزمین حجاز می‌رود و پس از آشکار شدن امام زمان در میان گروه اندک یاران خیش در مدینه در کنار آن بزرگوار قرار می‌گیرد. پس از آنکه سفیانی لشکر خود را برای دستگیری امام به مدینه می‌فرستد، یمانی همراه امام زمان به مکه می‌رود، چنان که در روایتی از حضرت علی نیز آمده است: سپاهی به مدینه فرستاده می شود، پس هر کس از آل محمد را که توانستند می گیرند و بسیاری از مردان و زنان بنی هاشم کشته می شوند. در آن هنگام مهدی و صاحب پرچم سفید از مدینه به مکه می روند، پس گروهی در جستجوی آن دو فرستاده می شوند، در حالی که آن دو به حرم خدا و امنیت او رسیدند. نقطه مقابل یمانی سفیانی است که یمانی با وی درگیر می شود. در مجموعه روایات اهل بیت خبری مبنی بر شکست یمانی به ما نرسیده است. در خصوص قیام یمانی که از او با صفت منصوریات شده در روایتی از امام صادق نقل شده است: سفیانی با هر کسی که با او درگیر شود چیره می شود مگر یمانی، سپس یمانی را هدف قرار می دهد. پس یمانی برای دفع شر او به پا می خیزد و سفیانی در پی جنگ های فراوان و درگیری های سخت شکست می خورد و یمانی او را دنبال می کند و در نتیجه جنگ ها و شکست های سفیانی زیاد می شود. پس یمانی سفیانی را در میان اسیران می یابد و او را به هلاکت می رساند.